دوستای عزیزم سلام. توی این ویدیو هم یه آموزش خیلی زیبا و جذاب دیگه داریم که بافت بسیار راحتی داره. از اون میتونیم برای بافت انواع کارها استفاده کنیم، با هر ترکیب رنگی هم که بخوایم قابل بافت. خب بریم در ادامه آموزش این کار زیبا رو با هم ببینیم. برای بافت این کار من 5 تا زنجیره میزنم تا با اون یه حلقه درست کنم. 1 2 3 4 و 5. اون رو به حلقه اول وصل میکنم تا حلقه رو درست کنم. خب 3 تا زنجیره میزنم به عنوان پایه اول. حالا داخل حلقه 2 تا پایه، 1 2. اینجا ما 3 تا پایه داریم، 1 2 3 تا زنجیره، مجدد 3 تا پایه. سه تا زنجیره، مجدد داخل حلقه 3 تا پایه، 1 2 3. 3 تا زنجیره، مجدد داخل حلقه 3 تا پایه، 1 2 3. 4 تا 3 تا اینجا الان دارم من. 3 تا زنجیره میزنم، اون رو به پایه اول که با 3 تا زنجیره بافتم با زنجیره سومش قلاب رو میبرم و کارم رو فیکس میکنم. خب اینجا 3 تا زنجیره میزنم. این 3 تا زنجیره رو ما برای این گوشه کار حساب میکنیم. حالا 2 تا زنجیره میزنم برای مابین کار و میام این قسمت که گوشه کار هست 3 تا پایه میزنم، 1 2 3. مجدد 3 تا زنجیره، و 3 تا پایه دیگه داخل این حلقه، 1 2 3. خب حالا 2 تا زنجیره، مجدد گوشه کار 3 تا پایه، 1 2 3. 3 تا زنجیره، مجدد 3 تا پایه، 1 2 3. خب 2 تا زنجیره، داخل این حلقه 6 تا پایه میخوره که مابینش 3 تا زنجیره. داخل حلقه آخر یعنی گوشه آخر 1 2 3. 3 تا زنجیره و اینجا 2 تا پایه توی این حلقه میزنم، 1 2. و پایه سوم هم 3 تا زنجیره میشه که من اول زدم. میام اینجا تو زنجیره سوم کارم رو فیکس میکنم، 1 2 3. به این شکل. خب میخوام نخم رو انتقال بدم داخل این حلقه. با یه پایه 3 میارم داخل حلقه، یک زنجیره میزنم
داخل این حلقه یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه کوتاه. حالا 3 تا زنجیره میزنم مجدد برای گوشه کار. روی این 2 تا پایه‌ای که برای گوشه کار هم هست باید پایه زده بشه. روی این پایه سوم 1 2 3 یک پایه میزنم و 6 تا پایه‌ای که داخل گوشه کار هست. 1 2 3. حالا 3 تا زنجیره مجدد 3 تا پایه دیگه. 1 2 3 و یک پایه هم روی اولین پایه. این قسمت و این قسمت. خب 3 تا زنجیره میزنم داخل این حلقه یک پایه کوتاه. 3 تا زنجیره میزنم مجدد. 1 2 3 روی این پایه یک پایه. داخل این حلقه 1 2 3 1 2 3. داخل این حلقه 3 تا پایه دیگه. 1 2 3 روی این پایه اول هم یک پایه. سه تا زنجیره داخل این حلقه یک پایه کوتاه. 3 تا زنجیره مجدد روی این پایه سوم یک پایه. داخل این حلقه 6 تا پایه. 1 2 3 3 تا زنجیره. 1 2 3 یک پایه هم روی این قسمت. 3 تا زنجیره. یک پایه. 3 تا زنجیره. 3 تا زنجیره. 1 2 3. حالا 3 تا زنجیره و روی پایه کوتاه اولی که زدیم یک پایه صفر میزنیم به این شکل. ردیف بعدی. این قسمت من میخوام نخم رو انتقال بدم داخل این حلقه، پس با یه پایه صفر از داخل این حلقه قلاب رو میبرم، با یه پایه صفر نخ رو انتقال میدم داخل این حلقه. یک زنجیره میزنم و یک پایه کوتاه داخل این حلقه. خب حالا 3 تا زنجیره میزنم از پایه سوم. 1 2 3 شروع میکنم به پایه زدن. 1 2 داخل این حلقه هم که گوشه کار هست. 1 2 3 3 تا زنجیره مجدد 3 تا پایه دیگه. 1 2 3 و حالا پایه اول و دوم رو هم یک پایه میزنیم. 1 2. خب حالا 3 تا زنجیره میزنم داخل این حلقه اول یک پایه کوتاه. اینجا برای وسط کار 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 و داخل حلقه بعدی یک پایه کوتاه.
حالا 3 تا زنجیره از پایه سوم شروع میکنم به بافتن. 1 2 3 1 2 داخل این حلقه هم 1 2 3 1 2 3 پایه اول و دوم رو هم یک پایه میزنم. 1 2 3 تا زنجیره داخل حلقه اول یک پایه کوتاه، 5 تا زنجیره داخل حلقه دوم یک پایه کوتاه و 3 تا زنجیره. 1 2 3 تا آخر به همین شکل ادامه میدم. خب این ردیف رو تا آخر ادامه دادم و در آخر 5 تا زنجیره که زدم روی پای کوتاه اولی که زدم کارم رو فیکس میکنم. خب مجدد داخل این حلقه نخم رو انتقال میدم، 1 زنجیره میزنم و 1 پایه کوتاه، 5 تا زنجیره میزنم و میام گوشه کارم که 6 تا پایه بود و 3 تا زنجیره ما بینش بود و میبافم. 1 2 3 1 2 3 و 3 تا پایه. حالا 3 تا زنجیره 5 تا زنجیره داخل حلقه اول یک پایه کوتاه، مجدد 5 تا زنجیره 1 پایه کوتاه، 5 تا زنجیره 1 پایه کوتاه، 5 تا زنجیره و بافت گوشه کار. 1 2 3 1 2 3 و 3 تا پایه بعدی. 1 2 3 5 تا زنجیره حلقه اول 1 پایه کوتاه، 5 تا زنجیره حلقه بعدی 1 پایه کوتاه، 5 تا زنجیره حلقه بعد 1 پایه کوتاه، 5 تا زنجیره و بافت گوشه کار. 1 2 3 1 2 3 3 تا پایه 1 2 3 1 2 3 4 5 به همین شکل باید ادامه بدید. خب این ردیف رو هم تا آخر ادامه دادم. در آخر کار 5 تا زنجیره زدم و اون رو به پای کوتاه اولی که زدم با یه پایه صفر فیکس میکنم و این هم از ردیف آخر این موتیف ساده و زیبا. برای وصل این موتیف هم موتیف های دیگه رو که ببافین کنارش بذارین از این 4 تا حلقه میتونین موتیف رو به هم وصل کنین. این قسمت، این 2 تا حلقه و این 2 تا گوشه کار و 2 تا حلقه وسط میتونین موتیف های
بعدی رو بهش وصل کنیم. خب این هم از این آموزش زیبا، همونجوری که دیدیم بافت بسیار راحتی داشت و یه موتیف بسیار پر کاربرده. از اون میتونیم برای بافت لباس، پتو، رومیزی و خیلی کارهای دیگه استفاده کنیم. با هر ترکیب رنگی هم که بخواید میتونین این کار رو ببافید. خب امیدوارم که این آموزش رو هم پسندیده باشیم و بتونیم با اون کارهای متفاوت و زیبا ببافیم. ممنونم تا اینجا این ویدیو با من همراه بودین. موفق باشین.